نیست از من اشکتو پنهون کنی ربا. وقتی زخم بخوری اعتمادت از بین میره و وقتی اعتماد از بین بره اشک جاری میشه. گریه کن. شما راست میگفتین مامان. همه ی مردم مثل همن. همشون مثل همن. مامان اتفاق خوبی نبود اشر. این اصلا خوب نیست. شما حرف منو باور نمی کنین. فقط یه مادره که میتونه اینقدر خوب بچه‌شو بشناسه. من میدونم که تو این کارو نکردی. من به تربیت خودم باور دارم. مردم همونیو میگن که با چشماشون میبینن و راستشو بخوای منم نمیتونم بیشتر از این چشم پوشی کنم. به عنوان یه مادر قبول دارم که تو همچین کاری نمیتونی بکنی، ولی حرفای یه مادر رو کی قبول میکنه؟ همه همینو میگن که برای مادر بچهش مسلماً بیگناهه. پسرم کاری از من ساخته نیست. پس من پیش کی باید برم مامان؟ چجوری بیگناهیمو ثابتش کنم آخه؟ به خدا بسپار. اون همه چی رو درست میکنه. آخه تا اون موقع چجوری تو چشم مردم نگاه کنم؟ اونجوری که قبلا نگاه میکردی. اگه تو هیچ تقصیری نداری پس چرا باید نگران باشی؟ همه با تعجب نگاه میکنن مادر. دیگه هیچی مثل قبل نمیشه. اونایی که آشنان تو رو خوب میشناسن، حرفاتو باور میکنن. برای اونا نیاز به اثبات نیست. ولی احتمالش از اونی که بیشتر از همه بهت اعتماد داره بیشتر بهت شک کنه، چون دوست داشتن زیاده که شک و نگرانی میاره. اصلا نباید به تماسش جواب بدم. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. چرا گوشی تو جواب نمیدی؟ بگو چی میخوای بگی؟ اشر چرا هی تماس میگیری؟ چرا من اذیت میکنی؟ اذیت میکنم؟ جوری حرف میزنی انگار یه آدم غریبه. اگه غریبه بودی دوباره باهات تماس نمیگرفتم. زویا باید هر جوری شده ببینمت الان. اشر هر چی میخوای بگی تلفنی بگو. تلفنی؟ یعنی چی زویا؟ چی داری بهم میگی؟ تو همسر منی، نمیتونم ببینمت؟ من خیلی سرم شلوغه. هر چی میخوای بگی پشت تلفن بگو. زویا لطفاً برگرد خونه. از کدوم خونه حرف میزنی؟ زویا. اشر لطفاً. این رابطه از طرف من تموم شده است. بهتر هر چه زودتر قبولش کنی. به نفع خودته. این حرفا یعنی چی؟ چطوری تموم بشه؟ چطوری ولد؟ آخه نمیفهمم چی داری میگی. اشر تو بچه نیستی که متوجه نشی من چی میگم. من واقعا نمیفهمم. من فقط میخوام ببینم تو باهات حرف بزنم. زویا با حرف زدن میتونیم مشکلاتمون رو حل کنیم. اشر تو چرا متوجه نمیشی؟ من دیگه نمیتونم ببینمت. زویا राह के कांटे
मैं धूप जली तो आग बना, बस दर्द में डूबा राग बना। मेरा कांच का सपना यूं टूटा, ये गम है मुझे मेरा हो न सका, मेरा हो न सका। من میخوام ببینمت. چه زمانی؟ الان. خیلی خوب. چیزی سفارش میدی؟ بابا میخواد شکایت کنه. تو چی؟ من اینو نمیخوام. پس تو چی میخوای؟ طلاق. نمیخوام پام به دادگاه باز بشه. پس بهتره که طلاق توافقی بگیریم. خب اما فکر کن و خبر بده. و اگه بگم نه چی؟ پس در این صورت منم مجبورم ازت شکایت کنم و حرف بابامو قبول کنم. رباب لطفاً به حرفم گوش بده. رباب لطفاً بذار یه چیزی بهت بگم. لطفاً خواهش میکنم رباب. من خیلی ازتون متنفر. در رباب خواهش میکنم حداقل تو یکی به من اعتماد داشته باش. بگو من میتونم همچین کاری بکنم. آخه کاش هیچ وقت با چشمای خودم نمیدیدم. کاش اشر. رباب خواهش میکنم، قبلا بهت گفتم یکی این وسط دشمن عشقمونه. رباب اون نامه ها رو فراموش کردی؟ فراموش کردم. همه چی رو فراموش کردم. شما، عشق به شما، اون نامه ها، همه چی رو. حتی میخوام این حس تنفر رو هم فراموش کنم، چون تنفرم یه نوع حس دیگه، مگه نه؟ حتی نمیخوام این حس هم داشته باشم. زودتر از اینجا بریم لطفاً. ببین رباب من نمیخوام کسی منو با شما ببینه و اتفاقی که برای راضیه افتاد برای منم. دیگه نمیخوام ببینمت. نمیخوام چیزی که بین ما بوده به گوش خانواده شوهرم برسه. خانواده شوهر؟ آره، من تصمیم گرفتم ازدواج کنم. با تمام اختیاراتمو به مامانم دادم. نمیخوام جای زندگی کنم که شما باشین.
بگو ببینم خوشگله. یعنی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن. زویا، تو بهترین دوستمی. برای همین من اصرار دارم که چی بشه زینب؟ کاش به جای اینکه اصرار کنی یکم منو درک میکردی. من چون درکت میکنم دارم اصرار میکنم. تو جامعه ای که ما زندگی میکنیم زویا، زن مطلقه اصلا جایگاه احترام نداره. تو چی فکر میکنی که من این کارا رو از روی علاقه انجام میدم؟ دیگه باید چی کار کنم؟ نمیدونی که من چقدر درد و رنج رو دارم تحمل میکنم. اما اشر که تا حالا هیچ وقت اذیتت نکرده که تو اینجوری بخوای از درون درد بکشی یا اذیت بشی. خب من باید چی کار کنم؟ با کسی کنار بیام که قلبش مال من نیست؟ ببین زویا، بعد ازدواج باید گاهی اوقات آشتی کنی و کنار بیای. اگه این دفعه رو تو بگذری چی میشه؟ زویا، نکنه تو داری به چیزای دیگه هم فکر میکنی؟ به چی باید فکر کنم زینب؟ مگه برام چی مونده که فکر کنم؟ یعنی چی داداش؟ همه اینا رو رباب به شما گفت؟ آره. بعد شما چی گفتی؟ اصلا مگه گذاشت من حرف بزنه؟ بدون شنیدن حرفم رفت. منم همونجا مات و مبهوت نگاش کردم. داداش بالاخره میخواین چیکار کنی؟ دیگه خواستن و نخواستن من چه فرقی میکنه؟ بازم حتما یه فکری کردین که باید چیکار کنیم. نمیفهمم چی کار کنم. خیلی تلاش کردم که باور کنه بیگناهم، اما اون باور نمیکنه. واقعا تعجب میکنم. آخه چرا حرف شما رو باور نمیکنه؟ تقصیر اون نیست. هر کی دیگه هم بود همین فکر رو میکرد. طبیعیه. تو باهاش حرف بزن. شما دوتا با هم دوستین. شاید به حرف تو گوش بکنه. چه حرفایی میزنی داداش؟ مگه حرف من با تو چه فرقی میکنه؟ اصلا نمیدونم چی باید بهش بگم که حرفامو باور کنه. تو فقط ازش زمان بخوا. همین. بذار من بیگناهی خودم رو ثابت بکنم. بعدش هر تصمیمی خواست بگیره. دیگه هیچ کاری از من ساخته نیست فری. تصمیماتمو، اختیار زندگیمو، همه رو به خود مامان واگذار کردم. در جریانی امروز قراره برام خواستگار بیاد و شاید همین امروز نامزد بشیم. نه رباب لطفا این کارو نکن. چند روز صبر کن. من که بهت گفتم فری، دیگه هیچی تو این زندگی دست من نیست. تو به زنده یه حرف بزن که اونا رو به یه بهونه‌ای دست به سر کنه. چه بهونه‌ای بیاره؟ اینکه دختر من عاشق شخصی شده که تازگی‌ها بهش تهمت تجاوز زده شده و حالا اون پسر به خاطر اثبات کردن بیگناهیش ازش زمان میخواد و تا زمانی که بیگناهیش ثابت نشده ما دخترمون رو بهش نمیدیم. پس تا اون لحظه بهمون وقت بدیم. مامانم این حرفا رو باید بگه. رباب من میدونم خیلی قلبت شکسته، اما باید به قلبت رجوع کنی. ببین داداش اشیر میتونه همچین کاری بکنه؟ تا به امروز از قلبم میپرسیدم و تصمیم میگرفتم، ولی چی تونستم به دست بیارم به جز کلی زخم و درد؟ دیگه دلم نمیخواد تصمیماتم رو با قلبم بگیرم. واقعا؟ به چی فکر میکنی رباب؟ که این تصمیم یهویی که برای ازدواج گرفتی میتونه درست باشه؟ تو فقط داری تلاش میکنی از عشق داداش اشیر فرار کنی که این به نظرم غیر ممکنه. کدوم اشر؟
کدوم عشقو میگی؟ من که یادم نمیاد. اصلا نمیفهمم تو داری راجع به کدوم عشق حرف میزنی. هرچی تو بگی رباب، ولی من میدونم تو دلت چی میگذره. هر چی میگذره بذار بگذره. وقتی من به صدای دلم گوش نمیدم دیگه فرقی نمیکنه. اما رباب داداش، میشه دیگه حرف نزنی؟ لطفاً. راضیه کجاست؟ نمیبینمش. دختر مرخصی گرفته. اتفاق بدی و پشت سر گذاشته. از اومدن به اینجا میترسه. مطمئناً به زمان نیاز داره تا بتونه اون اتفاق رو فراموش کنه. چی شده دختر؟ چرا قیافت ترسیدی؟ خانم جان، نمیدونی من از اون روز به بعد چقدر ترسیدم. نکنه ما اشتباه کردیم خانم. هیچ اشتباهی نکردیم. مگه چی کار کردیم؟ منظورم اینه که ما به یه نفر تهمت به این بزرگی زدیم. خب ما هیچ اشتباهی نکردیم. تو فقط به من کمک کردی که دخترم از دست اون آدمی نجات بدم که ممکن بود زندگیشو نابود کنه. تو ندیدی چطور بهش نامه می نوشت و تو دامه عشق انداختش و بعدم رفت با زویا ازدواج کرد. وقتی هم از زویا زده شد دوباره پیش دختر معصومم برگشت و ادعای عشق و عاشقیدش. خودت بگو من چی کار میکردم؟ دخترم رو به همچین آدمی میسپردم؟ خانم جان، میدونم دارین درست میگین، اما اگه ناراحت نمیشین میشه یه چیزی بگم؟ بگو. ببینم شما جدی قصد ندارین که آبجی رو با ازدواج کنی، نه؟ اینو بگیر، 5000 تاست. برای چند ماهت کافیه. یه کاری بکن، این شهر رو ول کنه برو. خدا، شهر رو ول کنم؟ بعدش کجا برم خانم؟ هر جایی، مثلا برو لاهور یا برو اسلام آباد، چه میدونم. تو شهرهای بزرگ میتونی راحت کار گیر بیاری. حتی تو لاهورم من آشنا دارم، میتونم باهاش حرف بزنم برات کار پیدا کنم. باشه؟ ولی تو یه کاری کن، همین امروز از اینجا برو. امروز؟ آره همین امروز برو. اگه اینجا بمونی اشیر پیدات میکنه و شکایت میکنه، برات پرونده تشکیل میده. میخوای از این زندان با اون زندان بری؟ ولی اگه یه شهر دیگه بری میتونم کمکت کنم. متوجه شدی چی دارم میگم؟ خانم جان نگران نباشین، همین امروز از اینجا میرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. فری باید تلاش میکردی خانه‌اش کنی. چت شدی داداش؟ چی کار میکردم؟ به نظرت من تلاش نکردم؟ حداقل اینو بهش میفهموندی اگه نمیخواد با من ازدواج کنه مشکلی نیست باشه، ولی از روی لجبازی تصمیم نگیره. رباب واقعا سر لج افتاده. به نظر من که هیچ کس نمیتونه از این تصمیم منصرفش کنه، حتی خودش. اونا کی میخوام بیان؟ امروز عصر. پسرم خیلی پسر خوبیه. 6 سال لندن زندگی میکرد، اما دریغ از یه رفتار بد که داشته باشه. اگه خواسته باشین بازم میتونید تحقیق کنین. نه خیر، من به حرفتون کاملا اعتماد دارم. من که 1000 بار بهش گفتم همونجا یه دختری برای خودت انتخاب کن. ما با کل فامیل میایم لندن و همونجا برای جشن میگیریم. چه فرقی میکنه اگه پول بیشتری برای مراسم ازدواجت خرج بشه؟ اما پسرم میگه اگه بخوام ازدواج کنم فقط با دختر پاکستانی. حالا شما بگین همچین پسری میشه پیدا کرد؟ حق باشم است.
دخترتون کجاست؟ خانم جبار خیلی از دخترتون تعریف میکرد. ما خیلی هیجان زده ایم که زودتر ببینیمشون. الان میگم بیاد خدمتتون. راستش همه فامیلمون تجارت خودشونو دارن. فقط تنها این پسرمون بود که بعد اتمام درسش کارمند شد. ما هم گفتیم پس هر جور که خودش دوست داره، فقط کافی خوشحال باشه. जब सावर मेरे मोर मुहार चले हम दिल की बाजी हार चले फिर राह के कांटे क्या देखे टूटे वादे क्या देखे मैं धूप जली तो आग बना چرا اینجوری نگاه میکنی؟ बस दर्द में این چه کاریه میکنی؟ बना چرا؟ مگه کارم بده؟ مگه خودت ازدواج نکردی؟ چرا من ازدواج نکنم؟ رباب، من از ازدواجم خوشحال بودم، ولی تو داری اشتباه میکنی. تو از این ازدواج خوشحال نمیشی، فقط غمگین و ناراحت میشی. لطفا نفوس بد نزن. من توی ازدواجت برای خوشبختی دعا کردم. تو هم باید همین کارو بکنی. میدونی فری، دیگه نمیخوام تو این خونه باشم. دلم میخواد از اینجا فرار کنم، ولی از اونجایی که قول دادم به حرف دلم گوش نکنم، پس فرار نمی کنم و بدنام نمیشم برای اینکه کسی رو ناراحت نکنم. پس حتما باید ازدواج کنم. شاید با ازدواجم خیلی و دلشون بشکنه، اما حداقل عزت و احتراممو دارم. دقت کردی که حرف دلم دیگه برام مهم نیست؟ کجا داری میری؟ من دیگه نمیتونم تو رو ناراحت ببینم رباب. میخوای منو همینجوری تنها بذاری؟ پس چی کار کنم؟ بیرون خواستگار نشسته. اگه اینجوری با گریه بری صد تا سوال میپرسن. نمیخوای منو همراهی کنی؟ دخترم رباب، بیا عزیزم، بیا. سلام. علیک سلام دخترم. دخترم حالت خوبه؟ رباب، ما از دخترتون خیلی خوشمون اومده. اگه اجازه بدین از این به بعد دختر منم بشه. شما یه خورده به هم فرصت بدین. راستش من همین یه دختر رو دارم. باید نظر دخترم هم بپرسم، بعد جواب میدم. من این وصلت رو قبول دارم مامان. من به این وصلت هیچ اعتراضی ندارم. به ماشاءالله دخترمون خیالمون رو راحت کرد. عزیزم بیا اینجا. دستتو بده.
خوشبخت بشی. مبارک باشه. مبارک بشه. سلام عمه. علیک سلام. دهنتون رو شیرین کنین. شیرینی به چه مناسبته؟ فری چیزی بهتون نگفته؟ شیرینی نامزدیمه. اینم حلقمه. حلقم دستت کردن؟ آره. نمیدونم مامان چرا میخواست معطل کنه، ولی من گفتم بالاخره که این اتفاق میفته. چی شدمه؟ شما خوشحال نشدین؟ پس چرا تبریک نمیگین؟ نمیگم. باشه اشکال نداره. امروز نمیگین. روز ازدواجم که باید بگین. حداقل یه بار به حرف عشیر گوش میکردی. یه بار؟ من از بچگی همش به اون گوش میدادم. بدون دیدن اون اصلا روزم شب نمیشد. اما اون همیشه جواب محبتم رو با دعوا میداد و اون دعواها رو همیشه توی افکارم به چشم یک عشق میدیدم و اصلا ناراحت نمیشدم. خودم رو که کلن فراموش کرده بودم. بیشتر از خودم همیشه حواسم به اون بود، ولی یهو همه چی تموم شد. من تقصیری ندارم همه. عشیرم تقصیری نداره. منم اول همین فکر رو میکردم که عشیر تقصیری نداره. اما عمه، وقتی یکی رو دوست داشته باشی بدیاشم به چشمت خوب میاد. اما بعدن وقتی اون اتفاق رو دیدم، تو هرچی فهمیدی واقعیت نداره. شما اشتباه نمی کنین همه، چون شما مادرشین. حس مادری شما بهتون میگه که بچه‌تون بیگناهه. من درکتون میکنم. این احساسی که شما دارین و این که چی تو دلتون میگذره رو میتونم درک کنم. اما شما هم خودتون رو جای من بذارین و درک کنین چی تو دلم میگذره. به هر حال اومده بودم که شیرینی بدم. یه خواهشی ازتون دارم. فردا وقتی خانواده شوهرم اومدن اینجا، لطفا شما با این چهره غمگین جلو روشون ظاهر نشین. من از این نمیترسم که یه وقت اون از گذشتم با خبر بشن. فقط از یه چیز میترسم. نمیخوام فکر کنن که دختر بدون پدر اینجوری بزرگ شده.
فری، من اطلاعاتی راجع به محل زندگی راضیه میخوام. کار مهمی دارم. بالاخره باید یکی در موردش چیزی بدونه. لطفاً برام پیداش کن. زود باشه منتظرم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چرا داری وسایلتو جمع میکنی؟ گفتم که مامان جان باید هر چه زودتر از این شهر بریم. آخه چرا؟ اینو الان نمیتونم بهتون بگم. من هیچ جایی نمیام. تو اگه میخوای بری برو. وقتی که همه پولا تموم شد بعدش دیگه با گریه نیایی دنبالم. آخه تو هم که دلیلشو نمیگی. وای مامان، فقط تا این حد بدون که اگه اینجا بمونیم برامون دردسر میشه. دیگه زود باش، وسایلتو جمع کن. من میرم یه تاکسی بگیرم و بیام. چی داری میگی تو؟ مامان تو رو همه چی رو برات تعریف میکنم. فقط زود باش. ممنون. زویا تو خیلی عاقلی، ولی نمیدونم چرا تو مسئله اشر انقدر لج میکنی. آره عاقلم. شاید برای همین این کارو میکنم. در ضمن زینب، اشر دیگه دوستم نداره. اون الان ربابو دوست داره. زویا تو میفهمی چی داری میگی؟ خوبم میفهمم. حتی اشر رو از خودشم بهتر میشناسم. طرز نگاهاش، طرز رفتاراش، اینکه به چی فکر میکنه، همش رو میدونم. اشر دیگه اون اشر سابق نیست. از زویا من که اصلا نمیتونم بفهمم با وجود زن بودن چرا همچین کاری میکنی؟ من زن اشرم، درسته؟ خیلی هم دوستش دارم. اون از ذهن من بیرون نمیره. اما زینب تو که ذات مردا رو میشناسی مگه نه؟ اونا همزمان میتونن چند تا زن رو دوست داشته باشن. اما این در مورد اشر صدق نمیکنه زویا. شاید حق با تو باشه زینب. اشر اینجوری نیست. اون الان گیجه. اشر به رباب خیلی علاقه داره ولی هنوز به دستش نیاورده. زویا تو چرا نمیخوای این حرفو قبول کنی که قبول دارم. هم قبول دارم هم فهمیدم که اشر سر دوراهی سختیه. مطمئنم اشر تو رو خیلی دوست داره زویا. آخه من کی گفتم اون منو دوست نداره؟ دوستم داشت که با هم ازدواج کرد. اما بعد ازدواج متوجه این موضوع شد که به رباب هم علاقه من شده و همینطور منم دوست داره. شاید برای همین نه منو رها میکنه
و نه به رباب چیزی میگه. فقط گیج شده و من میخوام که اونو از این وضعیت نجات بدم. آخه تو چطور میتونی اشر رو با یکی دیگه سهیم بشی؟ من کی گفتم میخوام اونو سهیم بشم؟ من فقط دارم برای خوشحالیش تلاش میکنم. از دست تو زویا. باور کن من خیلی دوست دارم. تو سال هاست که منو دوست داری رباب. لطفاً یه چیزی بگو. در حسرت شنیدن صداتم. جواب این سوال پیش من نبود رباب. من خیلی دوست دارم. میخوام باهات ازدواج کنم. एक चोट पड़ी और ठेस लगी मेरे सोने पिया मैं हार गई तेरे प्यार की छाया रूठ गई मैं धूप चली मनवार गई तेरे बिन जीना नहीं मेरी जान मैं तेरे बिन जीना नहीं रांझना साजना बेलिया तेरे बिन जीना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.